سلامتی برای سلامت من با دست نکنی خیلی خیلی از من سلام رپراتور خوبی؟ سلامتی؟ واقعا دست در نکنه خیلی خیلی از در ممنون دست در نکنه بابو اخشی ما امضام توی بوییم دست در نکنه بیا مامانی بیا ما هم دیروز هم دست آقا جناب سلمان در نکنه خیلی ازش ممنون دیروز داد چه دو وسیله وسیم یه جزری خواستم سکنم سی بچه تازه و خواهریسا دا امروز دیومه دست در نکنه خیلی ممنون مامان بیا تا بلند ببین آقا فرازو دست در یا شاید خورده بیحاله اینا نازشی بیا خوتیا بیا تا برند ای اشتاله این کنو دست در نکنه خیلی ممنون مامان خوتیا برو بخواست برو بخواست چقدر هوای تموز چقدر جرم و بیری خیلی خیلی یافت سلام خانم آرزو حالت داره خوبی؟ دست در نکنه اپراتور خیلی ممنون دست در نکنه شرمنده چی دیر اومدن مریض بودن رفته بودن پیش دکتر چه اتفاقی سیت افتاده آقای اپراتور سرما خردی؟ اوف اجانی تیسی امروز می اومدی ای حالت بد بی سر دردی کنه؟ اوف اپراتور واقعا ما شرمنده ایتونیم با بخشی خیلی خیلی از تا هم با کار خود برسید چی؟ حالا نیتری ویدیو مضاف مکن ای حالت بری اوف امروز یک وکیل به من پیام داد گفت که از طرف جناب سلمان بینام هستم آدرس رو او دادم قرار است به اینجا بیاید دست در نکنه واقعا آقای پراتو خیلی خیلی ازت ممنون تا بیای این وکیل من باید صحبت کنم و اشتراحات بکنم انشالله چه این وکیل بتره یه کاری سیم کنه طلاق ما بسونم حداقل میریه من باش بسونم حداقل بخواد سیمی بتیه داود کار خوبی به مانه چی اما من با کاری باش کنم چی نکاری با بلاس چون چی بلای لوسنی ما و اتفاق لوسنی ما و داونه بای کار لوی ما بچرده بفرما من هم با تلاش توانستم این مقدار وسیله چی نیاز داشتی رو تعیین کنم واقعا دست در نکنه آقای پراتو خیلی ممنون دست در نکنی فوقا خیلی لازم بود دست در نکنه خیلی ممنون حالا تا خواستم یه آشغال رسیله جمع کنم در فوقون نیاز داشتیم دست در نکنه انشالله چه آقای پراتو روز زودتر خوبه بود حالت خوبه بود دست در نکنه تا یه وچیلم بیامم همه موضوعم و
اینجا چستیش بگم همه اتفاق لایه همه بلایل چی داوسی ماوی سیش بگم زنانه دستیش بگم انشالله چو به تره کاری سیمو انجام بریم با نیاش انجام باسی تا برم بالا اشغال لزن کنم با لباستون عوض کنم خیلی چه صیفا بیرونه لباستون عوض کنم آیا پراتون میشنده تا تخدونی ده زوز تا دیماش کنه نیرون تنیچه ها که مجموع کنی و دردم خیلی واقعا نبینی معنون احساسی کنم باید دادم واقعا شرمنده دادم انشالله چه هیچ اتفاقی سید نمسه همیشه سالم بود ایران خیلی سخته خیلی روزنجن شو هستم آقا پراتو خیلی ازم ممنون آیا پراتو واقعا دست در نکنی منیش راحت یه و دردمون خیلی که مجبور کنی امروز هم چه حالت بر با حالمو بده ما دست در نکنی خیلی ازت ممنون واقعا دست در نکنی انشالله چه من بده این لطفت دستی زمان کنم شرمنده تو آقا پراتو هستیش تو دردی با خیلی من دردی سخت خیلی ازم ممنون با خیلی اشاعت به ما داشتی به چی بده یک کاری که نسیم شامم خواهش میکنم جریان نکن من حالا خوبه واقعا پراتو بخیر خود دونی دم زاستیش کنه رو تنی چیه سرموزنی یه تیم قضاسی موری واقعا نبیدید چه بلا سر من به بچه میام واقعا دست در نکنه خیلی ازت ممنون ماما نیخرم عزیزم خود بخیرش نیخرم ماما دا بگیره من الان انا تنگیره کنی آقا پراتو ما در چه حالی بریم در چه شرایطی بریم چه امکاناتی چه تلاش کردن زندن چه شیران این توی لمه سینه راست کردن روز دست ها کنم بشه به دستم ماما لباس درست کنم درست کنم دا گیره بیشتر لباس درست کنم دا با تلاک ما داود اون نشکل خوش پدرش خواه بیادرش لعنت نشکل داشت خواهر بابا خواهر بابا من عزتت خواهد خدمونی ما دوست تعیش کنه چه بخواه بیا کنش ممکنه یا بیا سر وقتمون یا بیا به فشری ما ما تنها و بیچست فقط تهستی چه دامون رسید و کمش ممکنه من پراتو خواهشتی کنم یه خورده وسیله لازم دارم یه تشتی لازم دارم چه اوکنم و ایتتابت سر لباساشونو بشون لباس خمه بشورم حالا لطفی کنی یه خورده جرد سیم بیا یه جرد سیم بیا و یه تشتی بیا چه لباساشونو بشورم و اوکنم و خشون دست در نکنه مامان شونو خب تا دم پتک نان چه خواه مدام اپات به تا دم پتک بیاو بیا دست با هم بچه تا میه خیلی نمو کد من
C'est bon, tu vas pas te poser, c'est ta liposuction. C'est ça, Mish. Vai, reteş mi? Niye zara basarı? Zuru. Ben reteş. Reteş baş bozuk. آقای پراتور انشالله که حالت خوبه بود سرتم بهتره بود با به تاکم چند دیگری دستشویی به سرویس بداشتی و یا همونی بزنیم یه گوشه زمین ایران خواهش زمین خیلی خوبی هم ایتایی منش یه چی درست کنیم الان سرویس بداشتی یا همون میره درست کنیم یا کلبه یه کشکی و سیبت سریع درست کنیم ولی را حتما نیازی و سرویس بداشتی داریم و همون هم داریم الان ترام بتیره داخل تشت کشکی رو همون کنم ولی خون خیلی تان داخل تشت کسی رو همون کنم نیاز داریم با حتما درست کنم الان انشالله چه خون تلاش میکنم تام یه خورده کمه چون کن خیلی بسم تا زحمت تا چی ولی ده مجبورم ساره نرم تو چه دوست دیش کلا نرم تا کمه چند جای سرویس بداشتی درست کنیم یه همون انشالله چیه باشه یه کلبه با هم درست کنیم واقعا دست در نکنه خیلی خیلی ازن ممنون مامان رو دمپا که کنم مامان بیا هیمه رو بردم
بریم بخریم اون سو اینه کرده خاچیا مغزا واسه تا اون رو بزن بیار این پیله بیار همه دست تو هم شاید بذار کناسه تو به همینی باسو ده بارمه میرسی بینه بالا تا او بیان بالا میره تو هم به آیری پکنا بشیم بیو یا شارا اینه باید با هم پنگ کن بجایش باید با هم پنگش کن او گوششو بجی برازیلو بار چلا خب پنش کن پنش کن خب ایسا سرش بشی تا برای غذا برود نه سرش بشی بشی خب بشی تا برای بیحال کجا؟ امانی انا جلدمون شما مانینا یا شارل برای تو هیمه زن که بیا ماما داری با زخم رو بیارم؟ هیمه زن که بیا پس یا شاید هم پچه نیکی در پای تکا پات کنم داری قبش کنم؟ بابش دوشتی خیلی هدار دوشت راست کنم هدار دوشتی دیم بتا با هم برای لیوان بیاری بالا سب کن اوکی؟ لا راضي بالله صبر بنت سرك
bara och bröstigt. Mamma جونو تشير متيات yani kilom neymiş? از حالا ببخش من حالم خوب نبود رفته بودم دکتر وقت نکردم برم داخل شهر انگشتر را بفروشم مشکلی نیست آقا پلاتو واقعا سلامتیت مهمتره طوری نیست امروز چه می حالت بهتر بود فردا رای فروشنش دست در نکنه خیلی ممنون سلامتیت مهمتره ماما بیا دوش دل کرمه بیا سکنو امینه شای Sen kaç beden çevir. Yok. Bana böyle bir şey, böyle bir şey. Kıtan böyle bir şey, kıtan böyle bir şey. Ne kayıp ما بخير اونجا بخير يوزي لك ما هو ما هو بانه تانه زنکنی به آقای پاتوزگی چوله چیلیایی تانه زنکنی یه توی اما کنیم سی شب خوابه باش ما اینو نای آشخانه نایزم Ben çetine diyorum. Mama. Mama sen çetine diyorum söyle nasıl? Sen tane tabii. Hüme bilirsen sana. Ona bir takip etmedik.
برای دورنگی ستاره تا عظیم خیلی راشا نه باید تو شبه سرکی ماوری تا حالا از این هیله بکنی ولی سیم ایران سوسی برای بشینه تمام این آسفال کلافه با هم بیتنه با هم بیله با بالت بیا تو ستش کن چه خون نزن میشه اینو خوبه چه سرویس بداشتی رو راست کنیم تموم شایی براست چه روشو ای طرف بو پشتشو اوت تو چه او رو بخیر راست کنی یا من رخته یا چی این خیلی خوب جاییه بازن خراب شد چه ترسانی زمین خیلی داری کنم ده حالا آواره نیست دنبال بسیار خیانه شد چه کنم چیه جای سکونت کرده یه جای واسه رو می انشالله چه زنده این بهتر بویه به نظام همین وچیلیم ها بفرما بخ ما وکیل پایه که دادگستریام بله بفرما سرمان بهنام به معرفی کرده درست بفرما دست در نکنه ممنون بفرما داخل قربانه دست در نکنه خیلی ممنون سر در نکنه واقعا دو چلی زحمت کشیدی بفرما ممنون دست در نکنه خیلی ممنون دست در نکنه
جناب سروان به نام مختصری حد با مزین درباره زندگی تو اینا. اما آمدم حالا ادامهش از اون خود تو بشنفم ما. حالا کمکی از دستم بر بیاد اینا. دست در نکنه. خیلی ممنون. بفرمایید. دست در نکنه. سلام. خیلی ممنون. گفتم حالا اگه صحبتاتون اگه چیزی دارین حرفی دارین گفتم. خب بفرما داخل تا سیت بیان. صدا. خیلی ممنون. لطف کردی زحمت کشیدی. خواهش میکنم وظیفه‌ام بود. حالا خواستم مشکلتون رو بفهمم. مشکل تو چه بود؟ ما هم یه مشکلی داشتیم. الان خم باردارم دو تابته دارم ولی این دو تابته نوی فردن چی خواهم طلاقمه بسونم. این بچه چی داخلش چمه وشید چون همی زیادم با هم زندگی نکردیم. ما هم باهاش خیلی خوبیم اولش باهاش زندگی چنین خیلی خوشبخت بودیم و ده به خاطر یه مشکلی سیمو پیش اومد داود اومن آدم رو بایی چدن زیرن بردنش ده من هم به خاطر چی خیلی دوستش داشتم و یک لیه دونه خیستین ده به خاطرش یه هونه داشتم رفتم هونه فروتم بردم آزارش چردم گفتم یه بدهی داریم با هم این بدهی نصاف کنیم ده داود آزار یا بویه با هم کاری کنیم این بدهی ندیم ده داود اومد تا پاشش کنان جدن شکستن بیمو آدم رو باید ده خیلی وقت دارم خمی وش مراقبتی چردم یک لیه دونه دوست داشتیم ده پدرش اومد هر کاری وش چه دیمانه و هم زراچه ما خیلی داود خیلی وی ما برشیم اصلا دلش نخواستیم ما تش وستیم خیلی کتش میزه بام زری چه اومد اساسمونه کلند و موسی بو گیده متنه نیخوایم و چی؟ ده ما هم از برا اونهونه نکنن بخاطرش ترس چردم ده تابته دارانه اوره بازی کنه بخاطر می داود آواره و بینن الان 10 روز 20 روزه هی آواره مکوچی خیابونه لی جشتیم تا الان چون این زمین هم قسطی برداشتم قسطی برداشتیم شچم با قسط پرداختش کنم الان همه خواهد طلاق موش بسون حالا خواهش تو کنه هر کاری دست تو بری آسیم انجام بریم این خواهیم چون میریه موش بسونم ده هیچ نی بود چون مثلا بخوام باش زندگی کنم یا تیمان ده ترش چه و الان من خواهم طلاق موش بسونم میریه من خواهش بسونم والا ما اومه میری که بتونیم کمکت کنیم ای که حالا بگوی بخیر طلاق بسونی و واده تا فرزند و ایجا و مکانی که الان تو دوری و خیلی خطرناکه داخل کوهستان و تنهایی بینا دوست داریم حالا کاری کنیم که برگردی سر خونه زندگی حرف طلاق و چینه نزن چون زندگی سخت واقعا بخیر مثلا طلاق بسونی یه زن تنها باده تا فرزند اینا نزدیکان جناب وکیل با بخشی تو و زنده ما خبر نویلا جناب سروان خبر داشت چه بدبختی چه زردی چه زحمتی چشی رو تندی و کوی کو ولی فوری نیاش داود مثلا بخواه جلسه زندگی مو و با هم زندگی کنیم نه چسی چه مثلا الان نه چسی نه دوست نهاره مطلب باید زندگی کنه خب واقعا دیمان دوست نهاره دلش میخواه مالا ببینه ما هم دستنده وش متنفر و بیرون دلونی خواهی ثانی هم ببینیمش چون به خاطرش بدبخت و بیرون آواره و بیرون الا خواهیم طلاق موش بسونم من قبل از یه تو بیای با یه وچیلی صحبت چردم بی وچیلنگو تا به تو دنیا بیا و هلا کارش انجام بدیم و چی ده وچیل گفت با تو تماسی جرونده خیلی وقت حالا نه خبرش دام نومه و نه تا دیروز چه جناب سروان اومد تنوی ما معرفی چه هلا هر کاری به دستی ها خواهشتی که ناستیم و انجام بری چون چی ما در شای سختیه میخوام قلب میریه موش بسونم چی بتایم یه کل به راست که ناسی زمستون بتیار داخلی چادرنده نی زندگی کنی زندگی از سخته خودخدونی اوضاع چقدر چشور اینو خیلی هم سخته واقعا بخی داخلی کوهستان و اینو خیلی زندگی کنی با 2 تا فرزند و زن تنها و اینو خیلی سخته ما ایتونیم مثلا حالا جلسه‌ای بنیم و با هم صحبت کنیم و که بتونیم حالا هر دو تاتون راضی کنیم و زندگی برگردیم نه دفعه نه چه بخبر جدی ولی اتری یک کارش کن تو در طلاقمون رسمی کنیم طلاقمون رو بگیریم یعنی دیگه آخرش طلاق یعنی هیچ اینی نیست که ما بخیم الا جلسه‌ای بینیم و صحبتی کنیم و راضیش کنیم اینا نه فقط خان طلاق ماش بسیم ده هیچ چون چه خیلی بلایل بستریم و دنی تام باید زندگی کنم اصلا تام چه مریش هسته کنم حتی چه باش زندگی کنم حالا بویه یه کارش کنی حالا مغلب نازوی سم پرداخت چی کنیسید هر طوری بویه فقط به این کار رسیده کن انشالله چی ما هم بتیم تونه راضی کنیم باشه ما رسیدگی کنیم حالا منظورمون مبلغ چیل نبین و بخیم مثلا
پیلی پرداخت کنی و اینا. ما گفتیم کمک تو کنیم. ما دست دوست در نداشتیم نکنیم. الان تو داخل ای کوهستان با این آب و هوایی بخوای یک کلبه درست کنی سخت است. ما گفتیم بتریم الان شاید تو برگردنی پیش هم زندگی کنی. الان نه خیلی باردار هم هستی. نه دنی بویست چون چه دنی ترون با زندگی کنم هم نیتر چه با ما زندگی کنیم چون چه گدایشان دوست ندارم چی و من اصلا کنه اخلاقش عوض و بیه مرد در و بیه رفتار همه چیش کنه عوض و بیه ده مثلا زندگی باش کردن فورن آره میخواد زندگی کنه در آسایش بود آرامش داشته بود الان ما خلانش شد چی کنه چه داخل ای صادره زندگی کنم آرام چه آسایش داشته بود آرامش داشته بود بعض اینه چه داخلی خونه ویلای بوه ورد بوه در بوه هیک تچ بخری ایرو خام سی خام آسایش آرامش داودی خواد سکنه سیم چو واسم دوباره باش زندگی کنم الان هم خام دو تا بچه داره یه چند داخل شمیسته تا هم مادری کناسیشون هم پدری کناسیشون یه تن داخل شهر کار کنم و زندگی خام بریام و کار خام بریام فقط خانم چه طلاق معاش بسونم ای خانم چند کلم مزازاده بود بخاطر این کاری چه سری ما او و این رنزلی چه میچشیرم بخاطرش این خانم هم مزازاده بود و هم میری معاش بسونم چون چه نیترام چه مثلا سی خوش در امان بوی و رفاه بوی و همه چیز جمجو بود ما داخل کو و هیچی نوشته بود و قول خوش خگه پدرم خیلی پیل داره خیلی ایترام پیل برام حالا خامنه تو تلون میری من فقط مبره الان میخوایم وش بسونم شو چه حداقل بترون یک کلبه یا یه سرویس بداشتی یا یه همون میدرست کناسی بچه بعد تا ما این مشخصات و سینه هم بنویسیم اینا نستانه خواهش کنیم. چند مدته که ازدواج کردینه؟ ما الان دقیق یادم نیست شاید 8 ماه 9 ماه 10 ماه طوری بود چو عروسی کردیم زیادم با هم نبینیم چو و هم زرا بینیم بوش به خاطری چه با ما مشکل داشت و سیگنی خبر خانم بود چه تا بس داره و سی دومه بله و سر شویچ کناسن و ما زرا بود الان هم یه 6 7 ماه چه من باردارم نه تقریبا شاید 7 ماه 7 ماه که باردار ها درست بعد اینا هم خب باید بدونیم که بچه باید به دنیا بیا بعد بتونیم سیش پرونده الان تشکیل بدیم حالا بچه از موقعی که به دنیا یا تا سن 7 سالگی حضانتش با مادره درست بعد از 7 سالگی حالا دیگه خوش تصمیم میگیره که تی پدر بود یا تی مادر واسه حالا این در جریان هستی و اینا درسته بعد درباره این مهریه و اینا چطوری صحبت کردینه چه چیزی دیدین و نامه چطوریه توضیح بده والا میگه اوسو چی ما عروسی کردیم اصلا میتونیم مثلا این خاصمش همونه خاص اصلا زیاد به فکر مهریه و نفقه و چی نبینیم مثلا فکر نیچنین چه روز به هم زرا و بوم چه بخیم پشت قوالن خیلی بزنیم یا چی اومه هونه نکلن زیبی و نام خوم و گو نه مثلا هلا پیزه بیا نه چون چه الان زیاد در جریان نبیم الان سنه ازدواج من هم نوردم با خود چه بنونو چه تعلیم نیزبی ولی ساختمون دونم چه زیبی و چه ساختمون عده و دستون را به خاطر خشن ساختمون و دستون را چون چه عده ما الان جلوگار نبیدیم ساختمون میزخ نیفروتون به خاطر خشن ساختمون و بادره حالا هم سنه ازدواج داخل خونه یا بترون هم برن بیارمش ایتون چه مثلا چندی بی چه داخلش نوشته بی ولی الان دقیق خم نونو چطوری چندی منش نوشته بین چون که الان اون موقع مثلا فکر نیچه یه روز هم زرا بود خیلی یعنی دونه دوست داشتیم حالا گوی فعلا یه دستگاه ساختمونه درسته؟ ها بعد حالا یک دستگاه ساختمون آخر ده به خاطر خوش راه حالا ساختمون به خاطر خودش فروختی ها جمعه داخل ای کوهستان بله درست بعد یه چه حسه؟ دیتی فعلا هیچی در نزدیبیه می ساختمون بیچم به خاطر هم خوش فروختیش ها؟ ها درست حالا تو دست در نکنه لطف کن بنویس شروع من تایید شوی امار کناسی دست در نکنه دست در نکنه زمان نکش
مشخصات توصیل نوشتم، همین یه دستگاه ساختمون هم نوشتم که الان به فروش رفته و اینا، به خاطر هزینه‌ای که کردی الان طلبی که داشتی الان پرداخت کردی و اینا، بله. بده کاری اینو داشتی الان پرداخت شو کردی و اینا، ترسی بیا الان داخلی کوهستان زندگی کنی اینا نوشتم. الان ده گفتی به غیر از این ساختمون ده هیچی به نام کلابسی میری و چیزی نه فقط همیه بیا. ها فقط آقا خواهش تکنو هر کار چدین فقط پیلیات یا خیسی دیده فقط به تا چی داود و سزای اعمالش برسته و این کاری چی با میچه. نه ما دوست داریم که کمش تو کنیم و هزینه و تنش بماند اینا، ما دوست داریم کمش تو کنیم ما بتریم الان شاو زندگی تو برگردیم ولی لای چیزونی حرفی زنی بگوی نیبو مجبوریم الان پرونده پیش بریم، اما منتظریم باید بچه به دنیا الان بچه به دنیا بیا الان جلساتی بعدن اینیم و درست شدیم الان باشو صحبت کنیم. لا دست در نکنه لا هر زور چی خطو دونیم ماشاءالله ما پرونده الان دستی جاریم و الان کارات قانونیش انجام میدیم دست تا در بتونیم الان به نکنه نتیجه برسیم. بفرما باید بخشی من این رو چیز اینه آچی باید پذیرایی کنم باید بخشی لا بفرمایید چه بخوام دست در نکنه. سیدم سلام آقا خسته نباشید. سلامتی قربانت. ممنون. این آقا هم وکیلی کار پرونده خمونه انجام بده چه اطلاق به داود بسونه چه ده هیچ ارتباطی باش نوشته. آقا وکیل خواهش کنم یه کاری کنسیم ما که داود همه داریم اطلاق داود بسونه داود خیلی آدم بری باش چشم ما تمام چه که اصلا یه کاری کرده چه به تلن تحت دست قرار دابی خیلی بام بد اخلاقی چیه خیلی کته چمزه درست معلومه اصلا به حرف زدنش و تن صداش و معلومه که خیلی اذیت و بیره. باش چشم من حتما این پرونده ادامه میدم. دست در نکنه خیلی ممنون دست در نکنه. خواهش میکنم وقتی بو مشخصات خطا بگوی هلا آرزو سمپل کد ملی من 466 144 206 144 206 بعد چند سالتونه؟ من 20 سال. نه امضایی هر چیزی خواستید انجام برم الان نویسم شو بعد امضای کنی. باش زیاد میخواد نگران بوی ما همچی پروندیلی خیلی من از دستم خیلی سرشو کار کردمه پرونده های همچه کلا مثلا معتاد بیرنه حالا هر دو بیرنه اینا این پرونده ها زیاد من از دستم ما حقشونه سیرمه تا هم سعی بکن که بتر یلا یک کلبه چیزی بسازی سی بچه تو یلا به دنیای خوابی ها بتر یلا سرپناهی سی شو بوی زمینشون که دولت ای بیا ببینه تا مثلا تا حالا نترسی یا پس رو بربیه مطمئن بود که هزانت فسقی سونه چون بسیار باید در رفاه کامل بود باید در آرامش بود حالا البته یلا خود باشه لما سرخ میکنه یا کاری چی راست کنان سیشون باشه چشم من دست در نکنه اینقدر پروندیلی بیه که الان هزانت بچه شونه سیم دام و مادرشون و از پدرشون گرفتم شونه چون واقعا پدرشون میترسن هزانت بچه را قبول کنن چون شرایط ناشتن شرایطشون سخت گیره ما خیلی در کارم جدی ما خیلی هم همونجور که پروندی سخت‌تر از این ما درست کردیم هیچ نگرانم نیخواد ها جناب سلمان خیلی از تعریف چه بگو خیلی نشید خوبی دست در نکنه خواهش کنم الان ما مطمئن بود که این پرونده به خوبی پیشی برم اینا هیچ نگرانم نیخوابوی باید تایتری خود تلاش خطا بکسی بچی هرچی اینو بتر یک کلبه سرپناهی که بسازی باشه چشم دست در نکنه خواهش کنم بخشیده نه هم یه امضایی بکن حالا در میخواد زیادم تو پیچش برای بینا میخوام پرونده تا پیشی برم ما همه کار لاتیش انجام خیلی از من خواهش کنم
حالا خود بچیل وضعیتی مانه و چی مانه خوی بینی حالا هر کاری در توانت هست سیمو انجام بری انشالله که ما هم به تین زبران کنیستید. خواهشی کنم. نه با ما دوست داریم کمک تو کنیم. حالا آقای جناب سروان بهنام که سفارش کردن خیلی تاکید داشتن که بخوام مثلا بیام اینو کمک تو کنم اینا. دست در خواهش کنم. ما با هم رفیقیم اینا. مطمئن بود که این پرونده نه الان میخوام درستی کنم سی تو زیاد میخوان ناراحت خیلی خیلی ازت ممنون. خواهش کنم. فقط این کاری که گفتمه بتری حالا کاری بکنی کلبه بسازی سی بسیار خیلی مهمه چون دولت خیلی گیریده. دولت که خواب بسیار در آرامش بون، در آسایش بون، در رفاه بون خیلی سخته. بخوام مثلا دولت یا سرچشی کنه یا مثلا بینه اینو ببینه مطمئن بود بخواد داخلی چادر زندگی کنی 100% بسیار هزانه چرتی سونه. نه من تمام تلاش میکنم فعلا این موقتی زران که بسیار میتونه الکی داخل این نمونه نیستی بجز فعلا این موقتی زران انشالله تمام تلاش میکنم سعی میکنم آقای پلاتو خیلی کمش میکنه و دردمون خیلی خمم انشالله که تمام تلاش میکنم یه کلبه درست کنم همون دستشویی سیشو درست کنم چه انشالله هیچ اتفاقی نیفته تا بخواب بسم دنیا به همه خوبی بود درستی فعلا ما خود 2 مایده خواهیم یا مایده یا 2 مایده خی خواهیم تا این 2 ماه 3 ماه هم تمام تلاش میکنم یک کلبه یه چیز درست کنم سیشو. البته کار کنی چون دولت سختگیره اینا در وبال بسیار خیلی سختگیره چون بچه واقعا چیز سختیه. بچه سوان مثلا دیان هزانه چونه سونه میدونه کسی که بتر در رفاه بتر باید در رفاه و آسایش. حالا ما دوست داشتیم که بسیار تی خطوبو چون تنهایی یه زن تنهایی حالا بسیار تی خطوبو بهتره. درست چون که داود این تلوش مواظبت کنه کسی که اخلاقش و رفتارش و همه چیش تغییر شده مطمئن بود که با بچه هم همینجوری رفتاری کنه هم شاید اصلا بچه دوست نداشته بود چی ولی منی خواهم که مثلا بچه تش بوده چی فقط خواهم مجازات کارشی چه بیمار چه بیمار آواره چه بریش حالا کاری به دستوم هستی ما انجام به دست در باشه خواهشی کنم. حالا ما هم در ادامه باهاشون خصابتی کنم جلسه اینو اینا ولی مطمئن بود که ما نیلم حالا زرعت کنی یا هرچی دست در نکنم واقعا خیلی خیلی از من خواهشی کنم. دست در نکنم وقتی مزدام تو ببینیم خواهشی کنیم سلامت دست در نکنم چند جای دیگه باید برم و پرونده اینو ولی نگران نبود انشالله همه چیز درستی کنم. دست در نکنم خیلی ممنون. خداحافظ. سلامت. خداحافظ. سلامت. مامان تو بای بای کن مامان بای بای کن. آقا که دست در نکنم سلامت خیلی ممنون. آقا دست در نکنه بو اخ روزان تا بینیم سلامت با آن به اصیلون تا سفر بای بردیش انشالله چه بتایی کاری که نیستیم ماما چه؟ خواهش به تابره این چیه تسوی بخیرین سمو دردی که نیتسوی اوزه میزن چون خواهش به تسوی بخیرین خواهش خواهش بتایی تسوی بخیرین بتایی دیشو خواهش خواهش بزنه پایین گه دیمانش دیشو خواهش دوره این بید چی نده بیاری تا این بیدل اساس حتی کنم تا سیستم
بوها ساقوق بنا نيري پراتو دیدی خب آقای بچیل تا صحبت گردیدی به دنیا ما سرپناه نوشتی محافظت یادسی نوشتی بسن ما مجبوری زانه چه بجره برشه پدرش من خیلی زنم من خیلی ترسم با انا برو باش برو دوش بخواش حالا پراتو خواهشتی کنم من تمام تلاش میکنم به تا با هم دست بریم دست چون میده دوستش کنن حداقل بتریم یک کلبه کشکلو راست کنیم چون بسیار در امان بوین چون نخواهی زمانه چه برام داود چونی تلخش هنزد کنه اصلا داود من بخاطر داود یه اشتباه بزرگی چردم نباید کاله بچردم حالا به تا تمام تلاش میکنم چیه کلبه کشکلو راست کنم چون حداقل نخواهد هزانت بتونه بسونه برو و داود چون داود واقعا نه آدمی که بتره بتره زفت کنه یا بتره کمش کنه چون من الان اندازه زونم ایست تا بتونه خواهم ایست تا بتونه ده تنها امید منن تنها این منن دمت زوز ایست تا بتهش کنه من این دنیا و من ایتی با می بتره زفت کنم و یه جای برسونم شو چه حداقل سوا خواهم یه خورده پیرو بیرم دست ما بجرن که چون کنه واقعا دلم میخوایی چون مثلا یه مشکلی سیشو پیش بیاید فقط خواهشت کنه آی پراتو تا تمام تلاش میکنی تا فردا برای انگشت رو بفروش میره چندی خانش قیمتش کن ده امروز مریض بیدی نتایست بره ولی فردا حتما بره تا مره قیمتش چقدره بترین باش کلبه بسازی چون چه الان ده دی آقای بچیل کتی واقعا من خیلی ناراحتم بیان واقعا ده مای دست مایده بسر دنیای با دقیقه کلبه یتی داشته بیاین بچه ها بیاین تا بخوانیم بیاین همه بچه بیانده شوی خرافه سلام تو برو بسلام سلامت